خواهشاً سعی کن درک کنی دیگه. بابا تو همچین مشکل بزرگی رو درک نمی کنی؟ من اونجا کسی منتظرته. مریم تو این رستوران کار میکردم. این زندگی خودمه. اصلاً خوشم نمیاد کس دیگه ای توی زندگیم دخالت کنه. همونطور که تو چاره ای نداری منم چاره ای ندارم. تو این خونه نیستم الان. از چرا یه بهونه‌ای جور نمی‌کنی برگردی بری پیش پدر و مادرت؟ دخترها بعد از ازدواج باید خونه شوهر بمونن. همینجا وایسا. اینجا چرا وایستادیم جمال؟ اینجا خونه کسیه؟ این خونه هوری. مادر جان، چی شده شاهمیر؟ برای منت کشی از زنت که قهر کرده اومدی مشورت بگیری؟ مادر جان برای چی بهم اجازه نمیدین برم؟ اینطوری به درس خوندنم آسیب میزنین. مثل اینکه فکر رفتن هنوز از سر تو نیفتاده. مادر جان سعی کن درکم کنی. امتحانم نزدیکن. خواهش میکنم. برای چی منت منو میکشی؟ برو به پای زنت بیفت. اگه اجازه داد فردا صبح برو. اجازه اون نه. به اجازه شما نیاز دارم. چون میدونم تو این خونه آدما که هیچی. برگ درختها هم به اجازه شما نیاز دارن. این که درسته. ولی ببین، زن و شوهر حتما باید با هم مشورت بکنن. مادر جان من مشورت کردم. اون هیچ مشکلی نداره. جدی؟ هوری؟ مادر جان برای چی صداش میکنی؟ من که گفتم هیچ مشکلی نداره. باشه، خودم باش حرف میزنم و ازش میپرسم. مادر جان کارم داشتی؟ آره. تو بهش گفتی بره؟ وقتی بهتون میگن نه، شما بچه ها چرا انقدر لج میکنین؟ مادر جان آخه واقعا خیلی واسه درسش دلشوره داره. پس خیلی خوب، پاشه بره. برای چی اومدین از من اجازه بگیرین؟ برو، من که گفتم برو. مادر جان شما ناراحت باشی من چطوری برم؟ خیلی خوب، پس بگیر و همینجا بشین. بذار همه مراسمای ازدواج تموم شه، رفت و آمد و بازدید آدم ها سبک بشه، بعد در مورد رفتنت فکر میکنیم. الو. نه همین چند دقیقه پیش پا شدم.
نه بابا، مشکلی نیست. من میام. دارم سعیمو میکنم. خب دیگه چیکار کنم؟ تو که خودت میدونی حال مادر جان خوب نیست. وای خدا. آره من دکتر نیستم، ولی نمیتونم مادر جان تو این حال ول کنم. خواهشاً سعی کن درک کنی دیگه. بابا تو همچین مشکل بزرگی رو درک نمی کنی؟ پس باشه، دعا کن مادر جان بمیره. باشه آروم باش. ببین چی میگم. من اونجا کسی منتظرته؟ به تو ربطی داره؟ نه، فقط همین جوری دارم میپرسم. پس دوباره از اینجور سوالا از من نپرس باشه؟ این زندگی خودمه. اصلا خوشم نمیاد کس دیگه ای توی زندگیم دخالت کنه. فهمیدید چی گفتم؟ برای نهار برات برگر درست کردم. وقتی ساعت زنگ زد اول غذا تو بخور بعد داروهاتو. راستی دیروز شیر دستشویی رو باز گذاشته بودی. امروز از این کارا نکن وگرنه منبع خالی میشه. باشه. داری کجا میری؟ میرم پیش دوستم. کدوم دوست جمال؟ الان وایسا، وقتی درست یادت اومد بعد میری. نه، الان باید برم. نه جمال، هنوز حتی یادت هم نمیاد دوستت کجاست. مریم تو باز چیزی یادت افتاد؟ برگر. برگر؟ جایی که کار میکردم اونجا آدما میومدن از این برگرها بخورن. یعنی تو یه رستوران کار میکردی؟ جمال تو کدوم رستوران کار میکردی؟ به هم بگو جمال تو کدوم رستوران کار میکردی؟ من گوشیم داره اذیت میکنه. الان زنداداشم خونه نیست وگرنه ازش میگرفتم. میشه از گوشی تو برای چند لحظه استفاده کنم؟ ممنون. مادرت
داره بهت زنگ میزنه. خودم بعداً زنگ میزنم. مطمئنی؟ شعلا، من دارم میرم. داری میری؟ خیلی خوب باشه، ولی شب زود بیا باشه. تنهایی نمیتونم همه کارا رو بکنم. سعیمو میکنم. بعد این همه روز دارم میرم اداره. اگه یه ذره جلو عقب شد نگرانم نشو. چطور نگران نشم؟ هوری و شاهمیر دارن برای شام میان. من چطوری تنهایی به همه چی برسم؟ بابا تو مهمونیه خیلی بزرگتر رو گرفتی. اونم تنهایی بدون من با صفورا انجامش دادی. آره، ولی اینا خیلی فرق دارن. بعد از مراسم عروسی این واسه اولین باره که دخترمون داره میاد اینجا. آره، راستش منم دارم به همین چیزا فکر میکنم، ولی به خودم نگرانی راه نمیدم. تو هم الکی هرس نخور. هر کاری ازت برمیاد بکن. بقیه‌شو به نیوشا بگو اون انجام بده. آره، نیوشا رو یادم رفته بود. اون که بیاد کلن همه کارای منم نصف میشن. دیگه اجازه میدین بهم؟ بله، اجازه میدم. شما بفرما. صفورا شاهمیر، پسرم کجا داری میری؟ پیش دوستم مامان. آخه پسرم، امروز باید با هوری برین خونه آقا شفی. برای مادرزن سلام. چه نیازی است مامان؟ این همه مراسمایی که گرفتین بس نبودن؟ نه پسرم، این رسم خیلی مهمه. برو حاضر شو. آفرین. شما چرا اینقدر منو انگولک میکنین؟ اول که مریضی رو بهونه کردین و کشوندینم اینجا، بعدم که به زور دامادم کردین. الانم کلی در سوسرم ریخته و میخواین دنبال این رسمای مسخره برم. آره؟ آروم حرف بزن. مادر جان بشنوه یه مصیبت دیگه شروع میشه. باشه بیا اینجا ببین چی میگم. بیا. ببین شاهمیر، پسرم هر چیزی که شده دیگه گذشته. ماها اصلا هیچی. به خاطر مادر جان عصبانیتتو کنترل کن. بعدم برو حاضر شو. تو که پسر خوب منی. بعدم به هوری فکر کن. اون زنته. تا الانم تو همه مراسم‌ها تنها بوده. الانم اگر باهاش بری خونشون خوشحال میشه. برو پسر عزیزم. آماده شو پسرم. برو. آفرین. برو دیگه. برو. نمیتونستی پدر و مادرتو راضی کنی؟ تو میتونی خانوادت رو راضی کنی؟ همونطور که تو چاره ای نداری منم چاره ای ندارم. من به میل خودم نیومدم تو این خونه. من هیچ علاقه‌ای به شنیدن این حرفا ندارم. واسه این که منو مسئول همه چی میدونی، برای همین میخوام بهت بگم که من با میل و رضایت خودم تو این خونه نیستم الان. پس چرا یه بهونه‌ای جور نمی‌کنی برگردی بری پیش پدر و مادرت؟ باشه، ولی خودت هم بگو که چه بهونه‌ای بیارم. به همه بگم که یواشکی با یه دختر پشت تلفن حرف میزنی؟
برای همینم میخوای بری چین که اون اونجا منتظرته ها؟ اگه تو مجبوری به این فکر کن که خانوادت دیگه سر یه زن دارن چی میارن. سر آرزوهاش، سر تفکراتش، سر ارادش. واسه همین بهتره هر خشمی که داری رو سر خانواده خودت خالی کنی. شامیر، میخواستم تو رو به همه دوستان معرفی کنم. میخواستم یه مراسم حسابی برات بگیرم. اوری میگه یه ذره عجله داری، ولی خب به هر حال دیگه عقب انداختمش. دفعه دیگه لطفاً سر فرصت بیا. چشم. پسرم بازم بریز. نه کافیه، همینقدر میخورم. بفرمایید داماد محترم، چرا خجالت میکشین؟ والا ما کل روز اونقدر پخت و پس کردیم که هلاک شدیم. اگه یه انعامی بهمون بدین بد نیستا. چشم. راستش من نه امروز هیچ بهونه‌ای فایده نداره. یه ذره بخور. وقتی نمیخواد بخوره چرا اصرار میکنی نیوشا؟ این مسئله بین خواهرزن و داماده. تو چرا میپری وسط؟ لطفاً ساکت شو. باشه. شامیر، نیوشا و هوری از مهد کودک با همن. مدرسه، کالج، دانشگاه همشو با هم بودن. مردم فکر میکنن خواهرن، دعواشون هم عین خواهر هست. شامیر یکم از خودت بگو. بله، دارم پزشکی میخونم. آره، اونو که میدونیم. به جز اون مثلا چه غذایی دوست داری؟ خب سرگرمی چیه؟ از جامعه به اون سنتی رفتی خارج درس خوندی، اونجا چطوری خو گرفتی؟ مردم خودت، کشورت حتما همش یادت میاد. بدون اینا حتما دلت میگیره. بله، اوایلش یکم سخت بود ولی بعداً عادت کردم. خیلی خوبه. اگه آدم ذهنش آروم نباشه اصلاً دلش به درس خوندن نمیره. بله. حتما خیلی دوست پیدا کردی. پسرا، دخترا. بله. همه مامانا عین همن به خدا. یه سوالای جدی میپرسن که صورت آدم 28 ساله میشه شبیه 88 ساله ها. نیوشا. پس چی؟ اصلا خودت بگو داداش شاهمیر. واسه جواب دادن به یه سوال جدی آدم باید میمیک صورتش جدی باشه یا نه؟ بله. نیوشا، این تو خونه هم همینطوری؟ که اینطور. پس باید یه دوست دیگه واسه خودت پیدا کنی.
داداش این اگه چند روز دیگه باهات زندگی کنه دقیقاً عین خودت میشه. پس همینجا نگهش دار. این حرفو داشتیم تو خونه میزدیم که وقتی رفت چین که درسشو تموم کنه من بیام اینجا. اونجا حوصلم سر میره آخه. واقعا حوصلم سر میره. خب ما هم خوشحال میشیم، اما عزیزم دخترها بعد از ازدواج باید خونه شوهر بمونن. بله، ولی داشتم فکر میکردم. مادرت درست میگه دخترم. دختر باید تو خونه شوهرش باشه. تو هم باید همونجا باشی. بیا یکم بشین. اومدی؟ سرپرستار خانم مریم، اگه بخوای همینطوری مرخصی پشت مرخصی بگیری، من مطمئنم پیشرفته تبدیل به پسرفت میشه. اینو بگیر، قرصتو بخور. باید بیخیال همین کارم بشی. خب یکم استراحت کن، دراز بکش. از صبح کجا بودی؟ با جمال رفته بودیم رستوران. اگه غذا می‌خواستی از خونه سفارش میدادی. برای چی پا شدی رفتی رستوران؟ حوصله حرف مفت ندارم. نرفته بودم ولگردی که. جمال صبح گفت که توی رستوران کار میکنه. بعد تو باهاش رفتی رستوران رو پیدا کنی؟ معلومه فائزه. از کارات سر در نمیارم. یه بار میشنوی میخواد بره ناراحت میشی. یه بارم برش میداری با خودت میبریش این بر اون بر که بره. اصلا نمیتونی درک کنی چه حالی دارم فائزه. بهش دارو میدم که حافظش برگرده. از اونورم دعا میکنم که هیچی یادش نیاد. هیچ وقت از پیشم نره. فائزه، من اگه تو کارم تعهد نداشتم، اون چیزی رو که اون روز به شوخی بهم گفتی، باور کن انجامش میدادم. به جمالم دیگه دارو نمیدادم. بیا بخور. نه، گشنم نیست. یه چیزی با جمال خوردیم. حالا چی دستگیرت شد؟ همه یه رستورانه شهر رو سر زدیم. هیچ خبری نشد. دنبال یه مغازه بودی؟ از کجا میدونی که تو یه رستوران خوب کار نمی کرده؟
چی شده جمال؟ میخوری؟ چی شده جمال؟ تو این رستوران کار میکردم. تو این رستوران. جمال چی شده؟ چیزی نیست. بنزین تموم کردم. شهرام این دورو برای جای پمپ بنزین هست؟ نه ممنون خانم. خودم درستش میکنم. وایسا یه لحظه وایسا حالا. من واقعا شرمندم. آقا لطفاً اینجا بپیچین برین تو اون خیابون. یه لحظه آقا، همینجا وایسا. همینجا وایسین آقا، اینجا وایسین. همین. اینجا چرا جمال؟ شما برو تو همین خیابون. برو توی این خیابون. آره آقا برو. همین خیابونو برو. من گوشیم داره اذیت میکنه. الان زنداداشم خونه نیست وگرنه ازش میگرفتم. میشه از گوشی تو برای چند لحظه استفاده کنم؟ ممنون. مادرت داره بهت زنگ میزنه. خودم بعداً زنگ میزنم. مطمئنی؟ جمال داریم اشتباه میریم. این منطقه مسکونیه، رستورانت اینجا نیست. آقا مستقیم برید یه ذره. جمال آخه همینجا وایسا. اینجا چرا وایستادیم جمال؟ اینجا خونه کسیه؟ این خونه هوری. یادت اومد؟ خیلی خوب یادمه.
گوشیشم جواب نمیده. خب دوباره زنگ بزن. حتما کار داره. هر وقت ببینه زنگ میزنه دیگه. اینم امکان داره که زنگ گوشیشو نشنوه ها؟ شفیع جان یه ذره صبر کن لطفا. نه الان باید باهاش حرف بزنم. تو به ربیه زنگ بزن. تو یهو چت میشه؟ چرا این بچه ها میشی؟ مردم سعی میکنن بعد از ازدواج خیلی کم تو زندگی دخترشون دخالت کنن. بعد تو چرا نمیخوای درک کنی؟ چیکار کنم؟ دلم براش تنگ میشه. پس با دلت حرف بزن. خانوم چی شده؟ خانوم اون پسره اومده. جمال. جمال تو کجا رفته بودی؟ میدونی ما چقدر دنبالت گشتیم؟ حتی تا روستات هم آدم فرستادی. یه دفعه کجا غیبت زد تو؟ خانم تو بیمارستان بود. بیمارستان؟ بله، به خاطر یه تصادف شدید حافظش از دست داده بود. بیچاره یه مدت طولانی تنها و بیکس اونجا افتاده بود. وای خدایا. باشه شما بفرمایید. حالا تو کدوم بیمارستان؟ بیمارستان سیتی. ولی ما که همه بیمارستانه شهر رو دنبالش گشتیم. من خودمم یه مقدار تلاش کردم تو فضای مجازی و جاهای دیگه، ولی شاید شما چیزی ندیدی. ما خیلی سعی کردیم تا پیداش کنیم. حتی به پلیس هم خبر دادیم، ولی هیچ خبری نشد. اینطوری فکر کنین که جمال از اول زندگی شروع شده. بیچاره حتی اسمش هم یادش نمی اومد. الان که یه ذره بهتر شده، به خواست خودشه که آوردمش اینجا. آره کار خیلی خوبی کردین. ما خیلی نگران بودیم که آخه این پسر کجا رفته. هوری کجاست؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.